تیتر اول امشب: واکنش‌های گسترده داخلی و خارجی به ترور فخریزاده. رهبر ایران خواهان مجازات آمران و عاملان شده. شماری از مقامات ایرانی تلویحاً به ناکارآمدی دستگاه‌های امنیتی ایران اذعان کردند. اروپا محکوم کرده و آمریکا و اسرائیل فعلاً در سکوتند. تازه‌ترین جزئیات از نحوه ترور محسن فخریزاده. بررسی عملیات پیچیده‌ای که معاون وزیر دفاع ایران را به کام مرگ کشاند و مردی که پدر بمب اتمی ایران خوانده شده زیر ذره‌بین. محسن فخریزاده که بود و چطور به یکی از مهمترین چهره‌های برنامه هسته ایران بدل شد؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. ترور محسن فخریزاده معاون وزیر دفاع ایران دستگاه‌های امنیتی ایران را شوکه کرده. یک روز بعد از یکی از عجیب‌ترین، پیچیده‌ترین و سازمان یافته‌ترین ترورها در تاریخ معاصر ایران، شماری از مقامات ایرانی به وجود شکاف امنیتی و ضعف دستگاه‌های اطلاعاتی اذعان کردند. علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی خواهان مجازات عاملان و آمران شده، ولی همزمان صبر استراتژیک ترجیبند گفته‌های مقامات ایرانیه. در طول نیم ساعت آینده گروهی از کارشناسان خبرنگاران برای بررسی تازه‌ترین‌ها در مورد این خبر ما رو دنبال خواهند کرد. اول از همه اما بریم به اورشلیم در اسرائیل. همکارم اشکان صفایی از این شهر با ماست با تازه‌ترین‌ها از واکنش‌ها یا در واقع عدم واکنش‌ها در اسرائیل. بله خب فرداد، همونطوری که گفتی عدم واکنش ها در اسرائیل، ما هنوز هیچ واکنش رسمی به این موضوع نداشتیم. شاید نزدیکترین موضوعی که بشه اون رو شبیه یک واکنش دونست این هست که اسرائیل اعلام کرده در واقع سطح هشدار رو برای سفارتخونه های این کشور در سرتاسر جهان و همچنین جوامع یهودی بالا برده پس از تهدیدهایی که انجام شده. اگرچه واکنش رسمی نبوده، اما وبسایت های خبری مثل والا نیوز و همچنین تلویزیون های اسرائیل مثل کانال 11 از مقامات امنیتی اسرائیل گفتن که ناراحت نیستن از کشته شدن محسن فخریزاده و همچنین گفتن که احتمالاً این موضوع میتونه در واقع برنامه اتمی نظامی اونها رو به گفته اونها تا حدودی به عقب برگردونه و اون رو تا حدودی کند بکنه. علاوه بر اینها ما چیزی که میدونیم این هست که دیروز همون ساعت تقریبا همون 4:30 اسرائیل، همون زمانی که این اتفاق افتاده، بنی گنتس وزیر دفاع اسرائیل جلسه ستاد ارتش رو ترک کرده و در همون زمان در واقع رئیس ستاد ارتش به این جلسه وارد شده. نمیشه گفت که این مسلما ربطی به این موضوع داشته یا نه. یک مورد دیگه هم که بعضی البته گفتن که شاید این مربوط به در واقع همین موضوع باشه، صحبت‌های نتانیاهو بود که دیروز یک ویدیویی منتشر کرد از دستاوردهای خودش در یک هفته گذشته گفت که بعضی از مسائل رو نمیتونیم بگیم. البته بیشتر کارشناسان در اسرائیل میگن این موضوعی که او به اشاره کرده که نمیتونه بگه احتمالاً این نیست و بلکه در واقع سفرش احتمالاً به عربستان سعودی است. اشکان صفایی در اورشلیم، ممنونم از تو. محسن فخریزاده مهابادی که ظاهراً در نامه‌نگاری‌های اداری با عنوان دکتر حسن محسنی خطاب می‌شد، ملقب به پدر تحقیقات هسته ایران، در روز روشن ترور شد. تروری که حسابی خبرساز شده و پوشش رسانه‌ایش تقریباً شبیه ترور قاسم سلیمانی بوده. اما محسن فخریزاده که بود، چگونه و به دست چه کسانی ترور شد؟ ترور اینجا اتفاق افتاد: تهران، آبسرد دماوند، بولوار آبسرد. ساعت حدوداً حوالی 2 بعد از ظهر روز جمعه 7 آذر. خودرو حامل محسن فخریزاده به همراه 2 خودروی دیگه حامل محافظانش وارد این جاده میشن. 1000 متر بعد از ورودی بولوار، اینجا نزدیک باغ معروف به باغ سرهنگ، یک نیسان آبی رنگ پر از الوار چوبی پارک شده. خودرو نزدیکای باغ سرهنگ به رگبار بسته میشه و نیسان که حاوی مواد منفجر است منفجر میشه. بعد از انفجار عده‌ای که گفته میشه حدوداً 12 نفر بودن کمین کرده بودن، شروع میکنن به تیراندازی به طرف ماشین فخریزاده و خبرگزاری‌های رسمی گفتن که بعد از انتقال با هلیکوپتر به بیمارستان فوت میکنه. حمله‌ای که به نظر کاملا برنامه‌ریزی شده و با اطلاعات بسیار دقیق بوده. وضعیت بولوار شهر آبسرد دقایقی پیش شاهد درگیری مسلحانه بوده و بر اساس اخبار واصله گویا به نظر میرسه یکی از دانشمندان هسته‌ای کشورمون در شهر آبسرد ترور شده.
اما مرد مرموز برنامه هسته ایران کیه و چرا و به دست چه کسانی ترور شد؟ 63 ساله و عضو ارشد سپاه پاسداران بود که سال 1362 فعالیت در واحد تحقیقات ویژه اتمی برنامه سپاه با نام تیم 32 رو شروع کرد. از سال 1371 استاد فیزیک دانشگاه امام حسین سپاه شد و آغاز فعالیت‌های تحقیقاتی در مورد برنامه هسته‌ای. تحقیقاتی که به گفته مقامات ایران متوقف شد، اما با استناد به گزارش‌های آژانس بین‌المللی انرژی اتمی تحت عنوان پروژه آماد ادامه پیدا کرد و بالاخره رئیس سازمان پژوهش نوآوری وزارت دفاع یا همون سپند شد که بعضی‌ها پست آخر اون رو با برنامه موشکی ایران مرتبط می‌دونن. اسمش جزو افراد تحریم شده در قطعنامه 1747 سال 1386 شورای امنیت سازمان ملل بود که در نتیجه برجام از لیست تحریم‌ها خارج شد. از اون با نام اوپنهایمر ایران هم نام برده میشه. حالا چرا اوپنهایمر؟ چون اوپنهایمر دانشمندی بود که تحت نظارت اون اولین بمب اتمی دنیا ساخته شد. خبرگزاری‌های غربی گفتن که او مدیر پروژه ساخت کلاهک هسته‌ای ایران بوده. آژانس بین‌المللی هم در گزارشی که سال 2011 منتشر کرد، نقش مهم فخریزاده در فعالیت‌های هسته‌ای مشکوک ایران رو تایید کرده. آژانس بارها درخواست مصاحبه با فخریزاده رو کرده بود، اما ایران همیشه درخواست آژانس رو رد کرده. ترور اون تقریباً همزمان با سالمرگ و ترور مجید شهریاری که اون هم از دانشمندان هسته‌ای بود اتفاق افتاد. Remember that name, فخریزاده. این اسم رو به خاطر بسپارید، فخریزاده. و امروز در سال 2018 این فعالیت ها به دست سپند ادامه داره، سازمانی درون وزارت دفاع ایران. و جای شگفتی نیست که این پروژه هم مانند پروژه آماد توسط دکتر فخریزاده هدایت میشه. همین عکسی که در صحبت‌های نتانیاهو دیدید و الان روی دیوار هم خواهید دید، شاید یکی از اولین عکسایی باشه که قبل از مرگ فخریزاده منتشر شده. نتانیاهو اینجا به پروژه آماد و سپند اشاره میکنه که چهره‌های کلیدی برنامه هسته ایران در اون فعالیت میکنن. سازمان مجاهدین خلق هم اسم فخریزاده رو به عنوان مدیر پروژه سایت سرخ حصار آورده. سازمان مجاهدین ادعا کرده هدف این سایت تولید سلاح هسته‌ای. البته ایران همیشه قصد تولید سلاح هسته‌ای رو تکذیب کرده. حالا سایت سرخ حصار کجاست؟ خیلی از محل ترور اتفاقا دور نیست، در بزرگراه تهران دماونده. همه اینها باعث شده که انگشت اتهام از سوی دولت ایران و حتی بعضی از خبرگزاری‌های خارجی به سوی اسرائیل باشه. اسرائیل اما تا الان واکنشی نداشته. خب ایشون معاون وزیر دفاع و رئیس سازمان پژوهش و نوآوری‌های دفاعی کشور بودند، دارای یک وجهه علمی بالا و سابقه طولانی در نوآوری‌های دفاعی کشور هستند. حادثه نطنز، ترور نفر دوم القاعده در ایران و حالا ترور فخریزاده در روز روشن نشون دهنده آشمز شدن کامل مقامات دولتی ایرانه و فارغ از اینکه چه کسی عملیات رو طراحی کرده باشه، انگار نفوذ اطلاعاتی در ایران فرای حد تصور سازمان‌های حفاظتی جمهوری اسلامیه. بنیاشای تحلیلگر امور نظامی اطلاعاتی از تل‌آویو با ماست. آقای بنیاشای، خب اسرائیل معمولاً در موارد مشابه نه تایید میکنه نه تکذیب میکنه، اما همه علائمی که داریم میبینیم، همه نشانه ها شبیه به عملیاتی هستش که معمولاً اسرائیل انجام میده. من ترجیح میدم پاسخ غیر مستقیم بدم. ابتدا این که یک روزنامه قابل اعتماد آمریکایی، نیویورک تایمز، از قول 3 مقام امنیتی و اطلاعاتی آمریکا اعلام کرده که این کار اسرائیل بوده. من شنیدم که وزیر امور خارجه ایران آقای ظریف داره میگه که علائمی هست که اسرائیل این کار رو انجام داده. من هیچ تایید و هیچ تکذیبی از طرف اسرائیل نمیبینم. بنابراین به بیننده های شما میگم که خودشون تصمیم بگیرن که قضیه چی هست. به هر حال دست کم در ایران این تصور وجود داره، در غرب هم کم و بیش این تصور وجود داره، با توجه تا به توییت هایی که رئیس جمهوری آمریکا کرده که مستقیم یا غیر مستقیم احتمال زیاد اسرائیل نقش داشته. بدون شک ما هرگز به طور قطع که نخواهیم این رو دونست. با توجه به این گمان زنی هایی که وجود داره، چقدر به نظر شما این احتمال وجود داره که ایران دست به اقدام مشابه بزنه، بخواد واکنش نشون بده؟
من فکر میکنم که ایران بسیار دلش میخواد که انتقام بگیره، برای اینکه میشه فخریزاده رو مقایسه کرد با قاسم سلیمانی. این دو نفر هر دو مسئولیت دو تلاش راهبردی ایران رو بر عهده داشتند که به ایران یک تسلطی ببخشن بر کل منطقه خاورمیانه. سلیمانی مسئول عملیات بی‌ثبات کننده در خاورمیانه از طریق گروه‌های نیابتیش مانند حزب الله و حوثی‌های یمن و دیگران بوده و فخریزاده مسئول پروژه نظامی اتمی رژیم ایران بوده که از طرف اسرائیل به عنوان یک تهدید حیاتی محسوب میشه. بنابراین ایران واقعا میخواد که الان انتقام بگیره. تنها چیزی که باعث میشه که مکسی بکنند که کار بسیار بزرگ یا پاسخ محکمی بدن اینه که میترسند، میخوان سعی بکنن تحریم ها رو از تحریم های آمریکا رو یک جوری وردارن و بتونن با بایدن وارد مذاکره بشن. بنابراین مکس میکنن برای انتقام گرفتن و من فکر میکنم کاری رو انجام میدن که نه خیلی چشمگیر و بزرگ باشه ولی دردآور باید باشه کاری که خواهند کرد، یا برای اسرائیل یا برای ایالات متحده یا دیگر نقش آفرینان خاورمیانه در این مسئله. رون بنیاشای تحلیلگر مسائل امنیتی از تل‌آویو، ممنونم از شما. اما اجازه بدید یه نگاهی هم بندازیم به سابقه ترور کارشناسان هسته‌ای در ایران. از سال 1381 تا 1390 5 نفر در ایران ترور شدند که 4 نفرشون کشته شدند. در اولین ترور روز 22 دی ماه 1388 مسعود علی محمدی استاد فیزیک دانشگاه تهران با انفجار بمبی که توی موتورسیکلت جلوی منزلش کار گذاشته شده بود و از راه دور کنترل میشد کشته شد. در اون ترور حکومت ایران انگشت اتهام رو متوجه اسرائیل کرد. 8 آذر 1389 همزمان در 2 نقطه از تهران 2 کارشناس اتمی دیگه هدف قرار میگیرند. اولی اینجا در بزرگراه ارتش، موتورسواران یک بمب مغناطیسی به خودروی مجید شهریاری استاد فیزیک دانشگاه بهشتی میچسبونن و قبل از اینکه اون فرصت خارج شدن از خودرو رو پیدا کنه منفجر میشه و جانش رو از دست میده. همون وقت در ولنجک فریدون عباسی استاد فیزیک اتمی دانشگاه بهشتی و عضو سپاه پاسداران هدف قرار میگیره و موتورسواران به خودروش بمبی میچسبونن، ولی اون فرصت میکنه قبل از انفجار بپره بیرون و فقط مجروح میشه. همون موقع یه چیز خورد به در، یه صدا اومد، دستش هم به آینه خورد. من دیدم بمب آنتن داره، فهمیدم الان ریموتو میزنه دیگه. خداوند اراده به ما داد، کپ نکردم. من در این ترمز کمربند زدم، داد زدم، درم باز کردم، یه لگدم توش زدم که جهت انفجار رو عوض کنم. دیدم منفجر نشده، پریدم پایین و از در فاصله گرفتم. اول مرداد 1390 داریوش رضایی نژاد که پژوهشگر دانشگاه مالک اشتر وابسته به وزارت دفاع معرفی شده توسط مهاجمان در شرق تهران بعد از خروج از منزلش به گلوله بسته و کشته میشه. این اولین مورد از ترور با تیراندازی در این مجموعه از ترورها بوده. چند ماه بعد یعنی 21 دی ماه 1390 مصطفی احمدی روشن معاون بازرگانی سایت اتمی نطنز با چسبوندن بمب مغناطیسی به خودروش در میدان کتابی در شمال تهران ترور و کشته میشه. و حالا 9 سال بعد از آخرین ترور در یکی از عجیبترین و سازمان یافته‌ترین موارد ترور در سالهای اخیر در ایران، یک تیم عملیاتی بزرگ در خارج از تهران محسن فخریزاده، یکی از مهمترین مدیران برنامه‌های هسته‌ای و تسلیحاتی ایران رو به همراه محافظش کشتن. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از واشنگتن دی سی با ماست. آقای ندیمی، ایران به خصوص مقامات امنیتی ایران بارها در مورد اشراف امنیتیشون صحبت میکنن، اینکه همه رو تحت نظارت دارن، ولی یک اتفاق این چنینی باعث شرمساری هست برای دستگاه اطلاعاتی ایران، اینطور نیست؟
بله کاملا درسته. بارها شده که مقامات بلندپایه ایران از نفوذناپذیری اطلاعاتی و دفاعی خودشون سخن گفتن، ولی در عمل این اتفاقات مرتب میفته و یکی از مهمترین اتفاقات هم انفجاری بود که در سایت نتنز روی داد، که از محافظت شده ترین مراکز نظامی و اتمی ایران که در اثر انفجار بزرگی به طور کامل یکی از قسمت‌های مهمش منفجر میشه. ولی از نقطه نظر غربی ها من میبینم مثلا بعضی از اروپایی ها دارن بهش واکنش نشون میدن، به عنوان جنایت ازش یاد میکنن. به هر حال در نرم بین‌المللی یکم عجیب هستش که یک دولتی در یک کشور دیگر یک دولت مستقل رو اعضاش رو بخواد ترور بکنه. اینطور نیست؟ بله خب طبیعتا از نظر حقوق بین‌الملل مسئله ترور یک جزء اون محدوده خاکستری هستش که خیلی روش بحث هست از نظر حقوقی، ولی وقتی که برای اسرائیل موضوع وجودی پیش میاد، مسئله اگزیستانسیال میشه دیگه، این مسائل رو کنار میذاره. این تاریخ رو داره اسرائیل که برای نمونه در برنامه اتمی عراق، اگه یادتون باشه مسئول برنامه اتمی عراق در سال 1980 یک دانشمند مصری بود در یک هتل در پاریس به قتل رسوند، 2 دانشمند اتمی دیگه هم به همین ترتیب به قتل رسوند و تأسیسات که قرار بود ارسال بشه برای عراق و پاریس منفجر شد در یک انبار. این کارا رو اسرائیل میکنه و همیشه این خط قرمز خودش رو کشیده به دور خودش که ما از مسئله وجودی اسرائیل هیچ وقت پایین نمیاییم. ممنون از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما. ترور محسن فخریزاده از مدیران ارشد برنامه‌های تسلیحاتی و اتمی ایران واکنش‌های بسیاری در داخل ایران هم داشته. علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی با انتشار پیامی خواستار مجازات قطعی عاملان و آمران این ترور شده. حسن روحانی هم تاکید کرده که به موقع به این ترور پاسخ مناسب داده میشه و نباید در دام به گفته او توطئه اسرائیل افتاد. این در حالیه که بعضی از مقامات حکومتی و امنیتی این ترور رو نشانه ضعف عملکرد نهادهای امنیتی ایران دونستن و خواستار واکنش نسبت به اون شدن. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ما. آقای نامور حقیقی، خیلی ها در ایران میگن که باید واکنشی نشان داده بشه، اما زمان عجیبی هم هست، 2 هفته بیشتر باقی نمانده از کار دولت فعلی در آمریکا. فکر میکنید چقدر این احتمال وجود داره که در هفته‌های باقی مانده بخوان واکنشی نشون بدن؟ با سلام خدمت شما بینندگان. ببینید، کسانی که بحث میکنن چند تا دلیل و علت رو برمی‌شمارن. یکیش به خاطر ضعف اطلاعاتی سیستم بوده، یعنی این نوع عملیاتی که انجام شده که بیرون روتین رفتار بوده، حتما از لحاظ الکترونیکی موبایل و شنودها حتما لو رفته بوده، یک نفوذی انسانی داشته و از همه مهمتر سطح پروتکل و امنیتی آقای فخریزاده در اندازه‌ای نبوده که به اون حساسیت وجود داره. و از همین و جنبه دیگه هم که اهمیت داره این هست که سیستم از رقابت وزیر اسرائیل به روشنی اسم اون رو گفته، یکی از شناخته شده ترین چهره‌های هسته ایران یعنی بوده. پروتکل حفاظتیش در سطح تهدیدی که علیهش می‌شده نبوده. من حرفم همین بوده، یعنی از این بابت ضعفه و از همه مهمتر رقابت‌های اطلاعاتی که میان اطلاعات و وزارت اطلاعات وجود داره. آقای عبدی از فسادی که بعد از سال 84 و بی‌اعتقادی که در افراد ایجاد شده، به خصوص بعد از 84 و 88 هم که عده بسیاری کارشناسا اخراج شدن، سیاستی که آقای احمدی نژاد اعمال کرد، همه اینها دست به دست هم داده که برخلاف گذشته که چندان از لحاظ انسانی گزارش‌های سازمان اطلاعاتی این بود که نفوذ انسانی کار مشکلی است، شما می‌بینید از 90 به بعد که ترور را میفته، یعنی که یه اتفاقی میفته و رئیس بخش اطلاعات سپاه خودش جاسوس اسرائیل بوده که اون افراد رو هم به دستگیر میکنه به عنوان اینها عامل ترور بودن که بعداً خودش هم ظاهراً دستگیر شده و اعدام شده. ولی در مورد این مواردی که نفوذی انسانی بوده و نفوذی‌های سایبری، جمهوری اسلامی هیچ وقت مطرح نمیکنه که این اتفاق افتاده. علتش هم این است که نمیخوان بگن ما شکست خوردیم، یعنی فکر میکنن اگر بگن ما شکست خوردیم یا اتفاق افتاده، خیلی از وجه و پرستیژشون کم میشه. و از همه مهمتر نفوذی که اسرائیل کرد، اسناد رو به سرقت برد، 6-7 نفر هم کشت و اسناد رو هم با ماشین برد تا مرز آذربایجان، ولی نه کسی استعفا کرد، نه حتی
مقامات اطلاعاتی در موردش گزارش دادن، هیچی نگفتن، سکوت کردن. و خب این نشون دهنده این هست که در این سکوت در این موارد و عدم پذیرش نشون دهنده یک ضعف بنیادی است که باید رسیدگی بشه. اما توجه کنید اقدام اسرائیل هم اقدامی است که آقای نتانیاهو سیاستش، جناح راست اسرائیل آقای نتانیاهو هیچ وقت همیشه چه در مورد فلسطینی‌ها تو منطقه همیشه دنبال تنش هست و با تنش فکر میکنه میتونه بازی رو ایجاد کنه و تئوری آقای نتانیاهو اینه که به هیچ عنوان نباید اجازه بده آمریکا به برجام برگرده و حتی اگر شده با عملیات نظامی اگر بخواد بایدن برگرده به برجام متوقف کنه این پروسه رو. و این ترور هم میشه گفت بخشی از این کار بوده که اون پروژه‌ای است که آقای نتانیاهو داره دنبال میکنه. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر مسائل سیاسی از تورنتو، ممنونم از شما. تصاویری هم که سمت راست میدیدید بخشش مربوط به تظاهرات امروز گروهی از بسیجیان هست در ایران. در حالی که رئیس جمهوری آمریکا دونالد ترامپ توییت‌های یک خبرنگار اسرائیلی درباره ترور فخریزاده رو بازنشر کرده، دولت آمریکا تا حالا واکنشی رسمی نشون نداده. با این حال رئیس سابق سازمان CIA جان برنن گفته این ترور ممکنه به افزایش تنش در منطقه منجر بشه. این توییت رئیس سابق CIA با انتقاد سناتور تد کروز که جمهوری خواه روبرو شده. نیوشا سارمی خبرنگار ما از مقابل کاخ سفید در واشنگتن دی سی با ماست. نیوشا، همونطور که گفتیم واکنش رسمی نبوده، اما بین مقامات سابق دولت آمریکا و سناتور تد کروز حرف و حدیث‌هایی بوده در مورد نحوه در واقع واکنشی که آمریکا باید به این ترور نشون بده. بله فرداد، سکوت تا این ساعت واکنش ایالات متحده بوده. نه کاخ سفید، نه وزارت خارجه، نه پنتاگون هیچ کدوم پاسخی حتی به خبرنگارهایی که سوال پرسیدن در این رابطه ندادن. اما از میان مقام‌های پیشین همونطور که اشاره کردی رئیس سابق CIA گفتش که میتونه به تنش‌های منطقه‌ای دامن بزنه. از اون سو تد کروز بهش پاسخ داده و گفته چرا همزبانه و همدل با افراطی‌هایی در ایران که شعار مرگ بر آمریکا میدن و این سوال رو مطرح کرده که آیا جو بایدن با این نظر او موافقه. اما خب جو بایدن هم واکنش به این موضوع نداشته، نه او و نه اطرافیان او در حلقه اولیه و رسمی نزدیک به او صحبتی نکردن و البته معمول هم نیست در این مواقع اظهار نظر یا واکنش رسمی نشون بدن. اما از مقامات سابق میشه به مشاور امنیتی باراک اوباما هم اشاره کرد که او هم گفته ممکنه بخواد تأثیر بذاره روی گفتگوهای آینده‌ای که بین آمریکا و ایران صورت میگیره. نیوشا سارمی در واشنگتن دی سی، ممنونم از تو. ترور محسن فخریزاده واکنش‌هایی هم در اروپا به دنبال آورده. اتحادیه اروپا که نگران افزایش تنش در منطقه است، خواستار آرامش و خویشتن‌داری شده. سخنگوی دولت آلمان هم گفته فقط چند هفته تا سر کار اومدن دولت جدید در آمریکا باید روند مذاکره با ایران حفظ بشه تا موارد اختلاف درباره برنامه اتمی این کشور از طریق گفتگو حل بشن. نیلوفر پور ابراهیم خبرنگار ما از پاریس با ماست با تازه‌ترین واکنش‌های اروپایی‌ها. نیلوفر. بله، میدونیم که مقام‌های ایرانی از جمله محمد جواد ظریف و همینطور مجید تخت-قروانچی نماینده ایران در سازمان ملل از کشورهای اروپایی و همینطور جامعه جهانی خواسته بودند که واکنش نشون بدن و استاندارد دوگانه در مقابل این اتفاق نداشته باشند. اتحادیه اروپا ظهر امروز سخنگوش بیانیه‌ای منتشر کرد. در این بیانیه محکوم کرده این اقدام رو و گفته که یک عمل مجرمانه است و مغایر با اصول احترام به قوانین حقوق بشر، احترام به حقوق بشر در که اروپا بهش معتقد، همدردی کرده با خانواده کشته شدگان و همینطور گفته در این اوضاع نامطمئن فعلی لازمه که تمام طرفین از افزایش تنش خودداری بکنن و خویشتن‌داری به خرج بدن. سخنگوی وزارت خارجه آلمان هم به برجام اشاره کرده در واقع و گفته این اتفاق میتونه گفتگوها بر سر برجام رو به انحراف بکشه و گفته در این زمان چند هفته باقی مونده به روی کار اومدن دولت جدید در آمریکا باید این راهها و زمینه برای گفتگو با ایران و حل موضوع هسته‌ای ایران از طریق مذاکره حفظ بشه. به غیر از اون گفته میشه که هایکو ماس وزیر خارجه آلمان هم در یک گفتگوی با روزنامه آلمانی به این موضوع اشاره کرده و گفته که کشتن فخریزاده میتونه تنش‌ها در منطقه رو
بیشتر بکنه و به هیچ عنوان به نفع کشورهای اروپایی نیست و همینطور خواستار خویشتن‌داری شده. میدونیم که کشورهای اروپایی حالا نگران این موضوع هستند. از طرف کشورهای دیگه به طور جداگانه بیانیه‌ای منتشر نشده، ولی نگرانی اونها از اینه که ایران بخواد اقدامی تلافی جویانه انجام بده و یا تلاش‌های اونها رو برای آرام نگه داشتن وضعیت تا روی کار اومدن دولت بایدن سخت‌تر کنه. ممنونم از تو نیلوفر پور ابراهیم در پاریس با ما. حرف از پاریس شد. تصاویر زنده داریم از پاریس، جایی که هزاران نفر از مردم به قانون جدیدی در این کشور اعتراض کردند که انتشار تصاویر مربوط به نیروهای پلیس رو چه توسط شهروندان عادی و چه توسط خبرنگاران ممنوع میکنه. انتشار هر نوع عکس و تصویری از پلیس باید از این به بعد با محو کردن صورت اونها صورت بگیره. متخلفان ممکنه تا 1 سال حبس و تا 45,000 یورو جریمه نقدی محکوم بشن. تصاویر زنده میبینید از پاریس. خب به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امروز. تا فردا و تیتر اولی دیگر، بدرود.